خود دیگر، نیروی شگرف برای دستیابی به فردایی بهتر. نویسنده تاد هرمان. خود دیگر چیست؟ کلارک کنت وارد باجه تلفن میشد و از سوپرمن بیرون می آمد. بعد هم با برطرف شدن خطر همان خبرنگار متین و موقری میشد که بود. بر کسی پوشیده نیست که سوپرمن همان کلارک کنت است، اما کدامشان خود دیگر است؟ ظرف 15 سال گذشته بارها این سوال را در مقابل مخاطبینی از سراسر جهان پرسیدم و 90% از آنان بلافاصله فریاد میزنند سوپرمن. به نظر درست می آید، زیرا هنگامی که به خود دیگر می اندیشید آنچه به ذهن می آید نیروهای برتر، قهرمان بازی و نبردهای حماسی است. همه اینها ویژگی های ابرقهرمانی مانند سوپرمن است. اشکال کار اینجاست که این برداشت غلط است. خود دیگر در این میان سوپرمن نیست، بلکه کلارک کنت است. سوپرمن شخصیت واقعی است. اوست که خبرنگاری متین و موقر به نام کلارک کنت را به عنوان خود دیگر شناخته است. شخصیتی مفید برای آنکه بدون جلب توجه بر روی زمین و در میان دیگران زندگی کند و همرنگ آنان شود تا بدین ترتیب به هدفش دست یابد. درک انسان‌ها. من 2 دهه اخیر را وقف یافتن پاسخی برای این پرسش ساده کردم که چطور میتوانم به انسان‌های بلند پرواز کمک کنم که همواره از توانایی‌های درونشان در لحظات حساس بهره مند شوند. پاسخ سوال همواره خود دیگر بوده است. مراحل تبدیل به آنچه هستید. برای تبدیل به آنچه هستید باید بدانید در درونتان چیزی دارید به نام جوهر نفس. درونی ترین بخش شما که نیروی خلاقانه در آن نهفته و مترصد فعال شدن توسط نیروی اراده است. از آنجا که بشر توانایی حیرت انگیزی در تصور، خلق و تصمیم گیری دارد، می تواند در یک آن چیزی را دگرگون کند. جوهر نفس جایی است که خواسته ها، امیال و رویاهای حقیقیتان در آن وجود دارد. همان تلنگرهای درونی که برای دست به کار شدن و برداشتن قدم به سمت چیزی شما را برمی انگیزاند. همان سرچشمه انگیزه درونی. اگر تا به حال برایتان پیش آمده است که تلاش کنید علت انجام کاری را بیابید یا بفهمید چرا برایتان اهمیتی دارد، اما کلمه‌ای برای توصیف آن نمیابید و بیانتان عاجز است، احتمالاً توسط محرک‌های درونی رانده می‌شوید که محسوس و عینی نیستند. چیزی که نمی‌توانید لمس کنید، در دست نگاه دارید یا به دیگری نشانش دهید. انسان‌ها محرک‌هایی درونی دارند که در صورت فعال شدن عملکردی هدفمندتر را به دنبال خواهند داشت. چیزهایی مانند میل به پیشرفت، کنجکاوی، استادی، ماجراجویی، لذت، خودمختاری و استقلال. این محرک‌های درونی به اشکال گوناگون در همه انسان‌ها وجود دارند. با شرایط انسان عجین شدند و نمی‌توان نقش آنها را در رنگ و معنا بخشیدن به زندگی نادیده گرفت. مشکل از آنجا آغاز می‌شود که تمامی لایه‌هایی را که بر اندیشه، عواطف و رفتارمان مؤثرند، با خود حقیقیمان یکسان می‌پنداریم. اگر تاکنون تلاش کرده باشید معمایی را حل کنید که مراحل تبدیل شما را به آنچه هستید نشان دهد، گویی در تار عنکبوتی گیر افتاده اید که هرچه بیشتر دست و پا بزنید بیشتر گرفتار می شوید. نمی توانید تردیدتان را در تصمیم گیری های مهم شرح دهید. نمی دانید چرا هنگام هم اتاقی شدن با افراد خاص حرفتان را می خورید و مضطرب می شوید. نمیدانید چرا در حین تماسی تلفنی با خریدار آنقدر حرف میزنید که مشتری احتمالی از خرید منصرف می شود، یا چرا همواره رویای راه اندازی کسب و کاری را در سر دارید اما هیچگاه آن را عملی نمی سازید. 4 لایه جوهر نفس ما را احاطه کرده است. 1. لایه محرک‌های بنیادین. محل استقرار تمایلات، آرزوها و رویاهاست. خود اصلی هر فرد
تولید کننده محرک‌ها و انگیزه‌های اصلی اوست. مسائلی که از سوی فرد اهمیت زیادی به آنها داده می شود، مانند خانواده، ایده‌ها، اهداف و مانند آن. 2. لایه باورها و عقاید، جایی که نگرش‌ها، ارزش‌ها و انتظارات فرد در آن قرار می‌گیرد. این لایه نوع نگاه به خود و درک فرد از جهان پیرامون را معین می‌کند. 3. لایه اقدام، این لایه در برگیرنده همه مهارت‌ها، قابلیت‌ها، معلومات و این گونه چیزهاست. 4. لایه عرصه درگیری، این لایه جایی است که نتایج فعالیت فرد در آن دیده می شود. در این لایه فرد تحت تأثیر زمینه و بستری است که در آن قرار دارد. در عرصه درگیری فرد همزمان با تعامل با دیگران با همه فرصت‌ها و محدودیت‌های جهان واقعی سر و کار دارد. می توانید از خود دیگرتان در جهت تغییر آنچه در لایه‌های اقدام و عرصه درگیری رخ می‌دهد کمک بگیرید. به عنوان مثال، بیانسه نولز در شهر هیوستون در ایالت تگزاس بزرگ شد و هر یک شنبه در گروه کور کلیسای متودیست محل زندگیش می‌خواند. به دلیل پیشینه مذهبی خانواده‌اش، خواندن اشعار و آهنگ‌های غیر مذهبی به خاطر محتوایی که داشتند برایش سخت بود. بنابراین نمی‌توانست به طور حرفه‌ای به خوانندگی بپردازد. پس دست به کار شد و برای خودش خود دیگری ساخت و او را ساشا فیرس نامید. بیانسه به ساشا فیرس اجازه داد به جای خودش حرکات روی صحنه را انجام دهد و آهنگ پاپ بخواند. او در جایی گفته بود: وقتی ویدیویی از خودم بر روی صحنه یا در تلویزیون میبینم میگم این دیگه کیه؟ خود دیگه ای ساختم که کاری انجام میده که من در حالت عادی انجام نمیدم. چیزایی رو درباره خودم برملا میکنم که در مصاحبه‌هام هم نمیگم. طولی نکشید که بیانسه یا همان ساشا فیرس شهرتی جهانی یافت. بیانسه در سال 2008 ساشا فیرس را بازنشسته کرد. بهترین قسمت ساختن خود دیگر این است که می توانید آگاهانه در هر زمینه‌ای که برایتان اهمیت بیشتری دارد هر ویژگی را که می خواهید به نمایش بگذارید. البته حواستان باشد که خود دیگر قرار نیست تمامی جنبه‌های زندگی شما را دگرگون کند. این دیگر دیوانگی است و نوعی توهم به حساب می آید. در عوض خود دیگر خوب جنبه‌ای از شما را فعال خواهد ساخت که بتوانید در زمینه‌ای خاص به تعالی برسید و دستتان را می‌گیرد تا بتوانید در آن زمینه از خود اثری فوق‌العاده بر جای بگذارید. به شما قدرت می‌بخشد که ذهنیتی مثبت در آن زمینه خاص داشته باشید. عادی در برابر ابرقدرت. هدف از ساخت و استفاده از خود دیگر خلق جهانی متعالی است که خود دیگرتان در آن خودنمایی کند. باید آن جهان را تا حد ممکن پویا و فریبنده بسازید تا بتوانید از تأثیر خود دیگرتان نهایت بهره را ببرید. از آنجا که چنین جهانی ساخته و پرداخته تصورات شماست، خود دیگرتان این توانایی را دارد و ضرورت هم دارد که صاحب همه آن قدرت‌های برتری باشد که خودتان در زندگی واقعی آن را دنبال می‌کنید. از لحاظ کسب و کار و حرفه، خود دیگرتان ممکن است بهترین فروشنده جهان باشد که در چشم به هم زدنی تعداد زیادی مشتری جدید را جذب می کند. مردم به حرفش گوش می دهند و بی معطلی صف می کشند تا آنچه را می فروشد بخرند. کسی باشد که شوق سرمایه گذاران را برای سرمایه گذاری روی ایده هایش برمی انگیزد. مدیری بسیار عالی که قادر است از افراد عادی گروهی مؤثر و تحسین برانگیز بسازد. انسانی خوب که بدون کنار زدن و تحقیر دیگران در کارش پیشرفت می کند. فردی خلاق و ایده پرداز که به خاطر دستاوردهایش مورد تشویق و تحسین قرار می گیرد. نکته اصلی آن است که خالق این دنیای متعالی خود شمایید و خودتان همان را اداره می کنید. نظرات و خواسته های دیگران هیچ اهمیتی ندارد. هر یک از ما سبک زندگیمان را خودمان برمی‌گزینیم. اغلب به مراجعینم میگویم که پاسخهای شما برایم اهمیتی ندارد. واقعا هم ندارد.
تنها مسئله‌ای که به آن اهمیت می‌دهم این است که آیا اعمال، افکار و احساسات مراجعینم با آنچه واقعاً می‌خواهند همخوانی دارد یا نه؟ اگر این همخوانی وجود داشته باشد، معجزه رخ می‌دهد. بسیاری از ما اینگونه نیستیم. با کشمکشی درونی دست و پنجه نرم می‌کنیم که عمیقاً مشتاق زندگی در دنیایی متعالی است، اما به شرطی که آنچه باید دگرگون شود خارج از ما باشد، نه در درون ما. در دام چنین تفکری نیفتید، زیرا دشمن حقیقی شما همین تفکر است. با خودتان رو راست باشید. این رو راستی به شما کمک می کند که نیروی محرک و هدفی را بیابید که به خود دیگرتان قدرت بدهد. به عنوان مثال، ممکن است دلتان بخواهد کسب و کاری راه بیاندازید، اما جرأت این کار را نداشته باشید، یا کسب و کاری تازه راه انداخته اید اما حتی زحمت یک تماس تلفنی برای فروش محصول را به خود نمی دهید. در دنیای کسب و کار خود دیگر من به سراغ قدرت‌های برتری همچون اعتماد به نفس و سخنوری رفت. اینها همان توانایی‌هایی بودند که در ابتدای کارم از آنها محروم بودم و همان خصوصیاتی بودند که برای پیروز شدن در زمینه کاریم ضروری بودند. 5 پل به سمت پیشرفت. سریع پاسخ بدهید. آیا اخیراً به محتوا یا موضوع گفتگوهای خود با دیگران توجه کرده اید؟ بی تردید گفت و شنودهای شما در یکی از این 5 پل قرار می گیرند. علت آنکه این 5 دسته را پل می خوانم این است که پلها اجازه می دهند چیزی وارد منطقه‌ای شود یا از آن خارج گردد. اما در مورد شما این 5 پل می توانند کیفیت زندگی حرفه‌ای، ورزشی یا شخصیتان را بهبود ببخشد یا به آن آسیب بزند. 1. ترک گفتن. 2. آغاز کردن. 3. پی گرفتن. 4. کاستن. و 5. افزودن. هنگام صحبت از تغییر رویه، این 5 نیت بخش اعظم گفتگوهای ما را در زندگی شکل می دهند. ترک گفتن. میخوام سیگارم رو ترک کنم. دیگه غذاهای ناسالم نخورم. سر فرزندام داد نزنم. آغاز کردن. میخوام از فردا صبح ورزش کنم. برای کسب و کارم بازاریابی کنم. بیشتر خوش بگذرونم. عصرها با فرزندام وقت بگذرونم. پی گرفتن. میخوام ورزش رو ادامه بدم. میخوام همچنان به فعالیتام برای کسب و کارم در رسانه‌های اجتماعی ادامه بدم. کاستن. میخوام وقت کمتری صرف تماشای تلویزیون کنم. میخوام کمتر تو رسانه‌های اجتماعی پرسه بزنم. افزودن. میخوام کتابای خوب بیشتری بخونم. میخوام بیشتر با همسرم وقت بگذرونم. میخوام بیشتر با دوستان بیرون برم. میخوام بیشتر شنا کنم. میخوام بیشتر بخندم. اگر بیشتر به زندگیتان توجه کنید، متوجه میشوید که این موضوعات به طور دائم تکرار میشوند. در راستای این تمرین قصد داریم فیلتر نهایی دیگری را به این 5 پل بیفزاییم. فکر کردن، حس کردن، انجام دادن و تجربه کردن. ما همواره در این 4 سطح به سر میبریم. به چه میاندیشید؟ چه حسی دارید؟ در حال انجام چه کاری هستید و در نتیجه اینها چه چیز را تجربه میکنید؟ قالب 5 پل به شما کمک میکند تا بتوانید در بستر زندگی عادی روزمره و در عرصه درگیری که برای خود برگزیده اید از موارد اضافی فاصله بگیرید و به تقویت خود دیگرتان بپردازید. عرصه درگیری جایی است که نتایج فعالیت شما در آن دیده می شود. در مورد نتایجی که قصد تغییر آنها را دارید فقط از 2 پل استفاده خواهیم کرد. برای هر یک از این 2 مورد فهرستی تهیه نمایید و از خود بپرسید چه چیزهایی را دیگر نمیخواهم تجربه کنم یا چه چیزهایی را میخواهم کمتر تجربه کنم. به عنوان مثال، نمیخوام شاهد کاهش آمار فروشم باشم. نمیخوام وقتم رو تو رسانه‌های اجتماعی تلف کنم. میخوام کمتر غذا بخورم. یافتن بزنگاه‌ها. برای فعال کردن خود دیگرتان کار را با ارائه تعریفی از غایت مطلوبتان شروع کرده و از آن نقطه گام به گام به عقب برگردید تا به این ترتیب بتوانید راه برد و مسیر رسیدن به آن هدف برای خودتان را طراحی کنید.
هدف را جلوی چشمتان داشته باشید و از همین نقطه شروع کنید و مشخص کنید برای رسیدن به آن چه اقداماتی باید صورت گیرد. با این کار می توانید طرح یا سیستمتان را به بزنگاه‌های مشخصی تقسیم کنید. این نقاط همان فرصت‌ها، اقدامات، رویدادها، شرایط یا انتظاراتی هستند که بیشترین اثر مستقیم را بر موفقیت نهاییتان خواهند داشت. بزنگاه‌ها به نقاطی بحرانی گفته می شود که در آن پیشرفت شما در معرض بیشترین خطر قرار می گیرد. به عنوان مثال، پرتابی سرنوشت ساز در بازی، درخواست فروش، سخنرانی در مقابل افراد، سرمایه گذاری، آزمون دادن و ارائه سوابق کاری. بسیاری از مردم میپندارند در این بزنگاه‌ها آنطور که باید خوب عمل نمی کنند. حقیقت این است که همه این گونه برداشت می کنند، حتی افراد موفق. برای رسیدن به موفقیت باید ببینید اخیراً عملکردتان در این بزنگاه‌ها چگونه بوده است و صادقانه پاسخ دهید که آیا بهترین عملکرد ممکن را داشته اید یا نه. سپس برای آنچه از این اطلاعات دستگیرتان شده است چاره‌ای بیاندیشید. به یاد داشته باشید که بزنگاه‌های هر کس متفاوت از دیگران و مختص به خودش خواهد بود. بعضی‌ها از سخنرانی در جمع دیگران واهمه دارند، برخی هم برای ارائه پیشنهاد فروش، ارتباط با دیگران یا ملاقات با شخصی برای نخستین بار با خودشان کلنجار می‌روند. همه اینها ریشه در ویژگی‌های شخصیتی، توانایی‌ها، مهارت‌ها، دیدگاه‌ها، باورها و بسیاری مسائل دیگر دارد. دریابید که بزنگاه‌های شما چیست و کجاست. آنگاه دلایل عملکرد ضعیف خودتان را در این بزنگاه‌ها بررسی کنید و برای حل آن بیاندیشید. اگر می‌خواهید 5 پل پیشرفت را بر روی لایه اقدام اعمال کنید، از 2 پل ترک کردن و کاستن استفاده کنید. لایه اقدام در برگیرنده اعمال، واکنش‌ها، رفتارها، مهارت‌ها، دانش شما و همه توانایی‌هایی است که با خود به عرصه درگیری می‌آورید. چگونه ظاهر می‌شوید؟ چه عملی انجام می‌دهید؟ چگونه رفتار می‌کنید؟ چه انتخاب‌هایی دارید؟ اگر همه اینها را از صافی پل ترک کردن و کاستن عبور دهید، ممکن است متوجه شوید که برخی چیزها نمی‌گذارند به آنچه می‌خواهید دست یابید. همه آنچه در اینجا گفته می شود برای آن است تا به لایه اقدام نگاه کنید تا ببینید چگونه بر روی نتایج اثر می گذارد. درست همانند آنچه در جهان عادی انجام می دهید. پاسخهایتان باید صریح و شفاف باشد. دقیق باشید. رویدادهای قابل انتظار و غیر منتظره حین بزنگاهتان را شرح دهید. به یاد داشته باشید که همکنون در حال جمع‌آوری داده‌های مورد نیاز هستید و پس از آن خود دیگری خواهید ساخت که به گونه‌ای متفاوت ظاهر می‌شود که شاید برخلاف روند جاری در جهان عادی شما باشد. با انجام همه این کارها ممکن است درک بهتری داشته باشید از اینکه چگونه قرار است در عرصه درگیری ظاهر شوید و بدانید چه نتایجی در انتظارتان خواهد بود و دلیلش چیست. برای اطمینان از کشف درست زیر و بم جهانتان باید عوامل کارآمدی یا عملکرد ضعیفتان را بررسی کنید. عوامل پنهانی که اجازه نمی‌دهد خود قهرمانتان با تمام توانایی‌ها، مهارت‌ها و استعدادهایتان خودش را نشان دهد. اکنون زمان آن رسیده است که دشمن را بشناسید. نیروهای نهان دشمن. از جهان فراتبیعی سخن به میان آمد و گفتم اگر از نیروهایی که شما را به جهان عادی فرا می‌خوانند بگریزید به چه نتایجی خواهید رسید. اما جهان فراتبیعی جهان تکشاخ‌ها، آبنبات‌ها و پریهای خرامان نیست. جهان فراتبیعی آکنده از چالش‌ها، موانع و دیوهایی است که باید مهار شوند. شناختن بزنگاه‌ها مفید است، اما باید دشمنی را که در سایه به کمین نشسته و تاکنون اجازه عمل کردی بهتر را به شما نداده است در نظر داشته باشید. برخی از نیروهای دشمن آشکارند، مانند از کوره در رفتن یا فقدان اعتماد به نفس. اما قدرتمندترین دشمنانتان پنهانند. 3 نمونه از شایع‌ترین نیروهای مخفی عبارتند از
1. روایت‌های قبیله‌ای. مانند این که در تمام عمرتان به شما بگویند هیچ کس در خانواده شما تاکنون ثروتمند نبوده است، پس تعجبی ندارد اگر شما هم همین مسیر را در پیش بگیرید. 2. شوک و آسیب شخصی. برخی انسان‌ها زندگی سختی را داشته و شرایط دردناکی را تجربه کردند. یکی از این شرایط ممکن است جنگ یا مرگ یکی از والدینشان باشد. ممکن است شرایطی باشد که در آن بزرگ شدند، مانند فقر، بدرفتاری در خانه یا تبعیض. ممکن است در کودکی مورد تمسخر قرار گرفته باشند، مشکلاتی در رابطه با سلامتیشان داشته باشند یا مشکلات دیگری را پشت سر گذاشته باشند که اثر عمیقی در درونشان بر جا گذاشته باشد. فریدریش نیچه زمانی نوشت: زندگی یعنی رنج کشیدن، اما زنده ماندن یعنی یافتن معنایی در رنج کشیدن. زخم‌های عاطفی را نمی‌توان با خود دیگر تسلی بخشید، هرچند الزامی هم ندارید همه این بار را بر دوش بکشید. نه آنکه نسبت به آسیب‌ها و صدمات روحی بی‌اعتنا باشید، اما داستان‌هایی که دشمن درباره خودمان و رویدادهای پیشین زندگی ما به ما می‌گوید اغلب به کارمان نمی‌آید. دشمنتان یا سرزنشتان خواهد کرد و خود شما را عامل اصلی بلاهایی می‌داند که بر شما گذشته است، یا به شما می‌گوید افرادی با پیشینه شما نمی‌توانند بر آن مشکل فائق آیند. این داستان بافی که از درونتان سرچشمه می‌گیرد کار دشمنتان است. 3. سندروم وانمودگرایی. هنگامی که دشمن به شکل سندروم وانمودگرایی بروز می‌کند و سر برمی‌آورد، روایتی شیطانی در گوشتان زمزمه می‌کند و داستانی می‌بافد تا به شما بگوید موفقیتتان بیش از آن که برآمده از تلاش و کار سخت باشد، برآیند اقبال و بخت نیک و ژن برترتان است. این حس سبب می شود که انسان‌ها مهارت‌ها و قابلیت‌ها و دستاوردهای پیشینشان را نادیده بگیرند. سندروم وانمودگرایی یکی از خطرناکترین دشمنانی است که می‌تواند بر فعالیت‌های شما اثر بگذارد. بسیاری از افراد موفق با این مشکل دست به گریبانند. اگر این مشکل به جانتان افتاد، می توانید خود را با افراد دیگری که مشکلی مشابه دارند تسلی دهید. افرادی مانند آلبرت اینشتین، مایا آنجلو، جان استاینبک و تینا فی همه انسان‌هایی بسیار موفق بودند که در نوشته‌ها یا سخنانشان عنوان کردند که حس می‌کنند شیادند. این نیروهای دشمن شما را متقاعد می‌کنند که به جایی نمی‌رسید. برای رویارویی با این نیروهای مخرب مانند یک مربی حرفه‌ای عمل کنید. فیلم بازی را بازبینی کنید و رفتارهای گذشته‌تان را بسنجید و دلایل و عوامل عملکرد خوب یا بدتان را در بزنگاه‌ها بررسی کنید. خودتان مربی خودتان باشید. از خود بپرسید: اگه بتمن، الن دژرس یا جیمز باند اینجا بودن چطور عمل می‌کردن؟ شما به طور خودکار می‌دانید چه پاسخی بدهید. ممکن است پاسختان چندان بدون اشکال نباشد، اما می‌دانید چگونه نقشتان را بازی کنید و اندکی از آنچه هستید متفاوت‌تر باشید. یکی از روش‌های مؤثر برای رویارویی با دشمن این است که چهره‌اش را آشکار کنید. درست همانطور که می‌خواهید داستانی بسازید که خودتان قهرمان آن باشید. نسبت دادن نامی به دشمنتان که کمی رنگ و لعاب به جریان کار ببخشد، می‌تواند در بکارگیری خود دیگرتان کمکتان کند. این انتصاب دنیای عادی و دنیای متعالی درون را از هم متمایز می‌سازد و قهرمان درونتان می‌تواند در مقابل دشمنی که در کمینتان نشسته است بایستد. فیلم آرواره‌ها ساخته استیون اسپیلبرگ به گفته بیشتر تماشاچیان یکی از ترسناکترین فیلم هاست. در قسمت اعظمی از فیلم اصلاً کوسه را نمی‌بینید. در عوض صدای شلپ شلوپ شناگری را میشنوید و بعد او را میبینید که به زیر آب کشیده میشود. سگی گم میشود و اتفاقات عجیبی میافتد. هرچه بیشتر دشمنی در سایه کمین کرده باشد، تخیل ما آن را بزرگتر میبیند. هنگامی که نوری بر روی دشمنتان میاندازید و نامی به او میدهید، آنگاه دیگر میدانید با چه چیزی مبارزه میکنید. هر نامی را میتوانید برگزینید. این دیگر برمیگردد به شخصیتتان و آنچه به نظرتان منطقی میرسد.
می توانید نامی احمقانه یا ترسناک انتخاب کنید یا نامی که خشمتان را برانگیزد. در یک کلام نامی که از غلبه بر آن و شکستش لذت ببرید. هرچه دشمنتان مشخص‌تر باشد، خود دیگرتان راحت‌تر می‌تواند آن را از بزنگاه‌های شما دور کند. بسیاری از افراد نخست خود دیگری برای خود برمی‌گزینند و سپس می‌روند سراغ انتخاب فردی یا چیزی که دشمن ذاتی خود دیگرشان به حساب می‌آید. پس اگر در حال حاضر چیزی به ذهنتان نمی‌رسد، کمی دست نگاه دارید و پس از مدتی دوباره به سراغش بروید. داستان اصلی خود دیگرتان را که ساختید، جای خالی نام دشمنتان را پر کنید. بدانید که ترتیب مشخصی برای این کارها وجود ندارد. فقط هرگاه دشمنتان را شناختید، نامی برایش برگزینید. پس از استفاده از دو پل ترک کردن و کاستن بر روی لایه عرصه درگیری و لایه اقدام، باید از این دو پل بر روی لایه باورها و عقاید و لایه محرک‌های بنیادین استفاده کنید تا هر مانع و نیرویی را که بر روی نتایجتان اثر می‌گذارد آشکار کنید. چه چیزهایی را باور نکنید، درباره‌شان فکر نکنید، آنها را ارزش به حساب نیاورید، فرافکنی نکنید، قضاوت نکنید، بار روایت قبیله‌ایشان را به دوش نکشید. چه چیزهایی را کمتر حس کنید، به آنها کمتر بیاندیشید، کمتر نگرانشان باشید. اگر درباره هر یک از نیروهای آشکار یا پنهان بیاندیشید، می توانید قالب بالا را بر روی هر کدامشان پیاده کنید. تا اینجا با شناسایی همه چیزهایی که می خواهید در مسیر اندیشه، احساس، عمل و تجربتان انجامشان را متوقف کنید یا از میزانشان بکاهید، به جایی رسیده اید که می توانید دشمنتان را بهتر بشناسید و بدانید چه چیزهایی در حال حاضر شما را در تله جهان عادی گرفتار کرده است. بدون این شناخت، ساختن خود دیگر دشوار است، زیرا این گونه چشمانداز یا چرای پشت آن را به غایت درک نخواهید کرد. به همین دلیل فلسفه‌ای که میگوید آنقدر بکاری تظاهر کن تا به نتیجه برسی، برای بسیاری از مردم به جایی نمیرسد. قدرت داستان. تعریف داستانی جذاب و گیرا بهترین راه برای تحت تأثیر قرار دادن دیگران است. این قاعده در مورد شما هم صدق می کند. بنابراین اگر می خواهید خود دیگر توانمندی داشته باشید، باید داستانی جذاب برای خود بسازید. داستانی منطقی و الهام بخش درباره اینکه خود دیگرتان چگونه شکل گرفته است. در واقع همین حالا هم چه متوجه شده باشید چه نه، بر اساس روایتی زندگی می کنید که نحوه تفکر و رفتارتان از آن سرچشمه می گیرد. بسیاری از ما حواسمان نیست که در حال روایت داستانی مهلک برای خودمان هستیم که باور داریم وحی منزل است. وقتی داستان‌هایی منفی برای خودمان تعریف می‌کنیم که پر از نیروهای مخفی دشمن است، ناگهان می‌بینیم که واقعیت زندگی ما نیز در محاصره این نیروها قرار دارد. حالان که می‌توانیم با سرکوب آنها داستانی تازه بسازیم و بر اساس آن زندگی کنیم. اگر می‌خواهید روایتی نو یا داستانی جذاب برای خود دیگرتان دست و پا کنید، می توانید به چیزهایی فکر کنید که معمولاً در زندگی عادیتان دست نیافتنی می دانید. اگر چنین کنید، جان بخشیدن به خود دیگرتان بعدی تازه خواهد یافت. جیم کری بازیگر مشهور در این خصوص می گوید: پدرم میتونست کمدین بزرگی بشه، اما خودشو باور نداشت. به همین دلیل با یه تصمیم محافظه‌کارانه شغل تضمین شده یه حسابداری رو انتخاب کرد. وقتی من 12 سالم بود، اون شغل مطمئن رو از دست داد و ما مجبور شدیم برای تأمین هزینه‌های زندگی به سختی کار کنیم. من چیزای زیادی از پدرم یاد گرفتم. به عنوان مثال، ممکنه در کارهایی که دوست نداریم شکست بخوریم. پس چه بهتر که شانس خودمون رو برای انجام کاری که عاشقش هستیم امتحان کنیم. خیلی از ما به نام واقع‌بینی از چیزی که می‌ترسیم پرهیز می‌کنیم. اگه دستیابی به خواسته هامون دور از دسترس و شوخی به نظر برسه، هیچ وقت به خودمون جرأت نمیدیم که اونا رو از کائنات بخوایم. پس از 21 سال همکاری با نخبگان حوزه ورزش، کسب و کار و سرگرمی، دریافتم که همه آنها با دشمنی که آنها را به سمت جهان عادی می‌کشید در نبرد بودند.
همه آنها دلایلی شخصی داشتند که بتوانند به بهانه آن از زیر بار چالش‌های نهفته در مسیر هدفشان شانه خالی کنند. اما چنین نکردند و بسیاری از آنان برای تحقق هدفشان در قالب خود دیگری فرو رفتند. کری گرانت، بازیگر مشهور هالیوود، نیز زمانی گفت: تظاهر کردم همون کسی هستم که میخوام باشم تا در نهایت به همون فرد بدل بشم یا شایدم اون جایگزین من بشه. قدرت تغییر در درون خودمان نهفته است. نیروهای برتریتان را مشخص کنید. وقتی شکل جهان متعالی مورد نظرتان را که قرار است خود دیگر شما در آن زندگی کند مشخص کردید، سعی کنید چنان از لحاظ احساسی به آنچه می‌خواهید وابسته شوید که هیچ چیز دیگری به چشمتان نیاید. اگر هدف اصلی زندگیتان را همین قرار دهید، می توانید خود دیگری خلق کنید که به دنبال آن جهان متعالی برود. احساسات کلید استفاده از خود دیگرند و هرچه احساساتتان قوی تر باشد بهتر است. اعمال ما ریشه در احساساتمان دارند. تقریباً محال است به سمت چیزی که نسبت به آن بی تفاوت یا بی علاقه هستید قدمی بردارید. شما نیاز دارید که خود دیگرتان را به چیزی بزرگتر از خود گره بزنید. در این صورت کشش بیشتری برای ورود به دنیای متعالیتان میابید. اگر نگاهی به ابرقهرمانان کتاب‌های مصور، شخصیت‌های برجسته در فیلم‌ها و ادبیات بیاندازید، خواهید دید که همه آنها به دنبال چیزی بزرگتر از خودشان بودند. به عنوان مثال، زن شگفت‌انگیز تلاش می‌کند بشریت را از دست نیروهای شرور نجات دهد، یا بتمن در تلاش است شهر گاتهام را که از خلافکاران پر شده است نجات دهد. حالا زمان آن رسیده است که نیروهای برتری را که می‌خواهید خود دیگرتان در بزنگاه‌ها به کار گیرد فرا بخوانید. همانطور که گفته شد، خوبی خود دیگر در این است که خودتان نیروهای برتری را که می‌خواهید برمی‌گزینید. درست و غلطی در کار نیست. می توانید هر رفتار، ویژگی، مهارت، قابلیت، عقیده یا ارزشی را که می خواهید به آن نسبت دهید. برای انجام این کار می توانید: 1. نیروهای برتر را مشخص کنید. می خواهید خود دیگرتان چگونه در بزنگاه‌ها ظاهر شود. پیش خودتان فکر کنید: خب وقتی که کار بالا می گیره دلم می خواد کمی بیشتر. 2. فرد یا مسئله ای را انتخاب کنید که تحسینش می کنید. بسیاری از افراد قهرمانان کتاب‌های مصور را برمی‌گزینند. برخی دیگر هم به سراغ شخصیت‌های تاریخی یا افراد مشهور در زمینه خاص می‌روند. بعضی‌ها هم یک شی یا یک حیوان را انتخاب می‌کنند. نیروهای برترتان را به شکل تصویری پویا و توانمند در ذهنتان مجسم کنید. 3. در گذشته‌تان کنکاش کنید. در پی کسی باشید که می‌شناسید و تحسینش می‌کنید. اگر خود دیگرتان را بر اساس تصویری از معلم، مربی یا راهنمایی بسازید که پیش از این با او کار کرده و تحسینش می‌کنید، می‌تواند به نفع شما باشد. 4. خلاق باشید. اگر دلتان بخواهد می‌توانید خود دیگرتان را به شکل تلفیقی از چندین نفر یا شخصیت‌های تاریخی خلق کنید. به عنوان مثال، خود دیگرتان می‌تواند قابلیت‌های ورزشی را از محمد علی کلی و عدالت طلبی را از آبراهام لینکلن دریافت کند. می‌توانید ویژگی‌های چندین انسان یا حتی اشیای بیجان را به خود دیگرتان بیفزایید. مردم اغلب می‌پرسند چه کسی یا چه چیزی می‌تواند خود دیگر خوبی از آب در بیاید؟ ابرقهرمان، فیلم یا ستاره تلویزیونی، شخصیتی داستانی؟ و پاسخ همیشه همان است که بود. بهترین خود دیگر همانی است که عمیق‌ترین ارتباط عاطفی را با او برقرار می‌کنید. ارتباط عاطفی بر همه چیز ارجحیت دارد. اگر از 15 سالگی شیفته شخصیتی بوده اید، شاید بتوان او را برای این کار در نظر گرفت. اگر بازیگری هست که همیشه تحسینش کرده اید، بد نیست از همانجا شروع کنید. یا می توانید بروید سراغ مربی، عضوی از خانواده، مثلا پدر یا مادر، پدر بزرگ یا مادر بزرگ، عمه، خاله، دایی یا عمو. چنان که پیشتر گفته شد، روش‌های بیشماری برای یافتن خود دیگرتان وجود دارد.
شما می توانید با شناسایی ویژگی ها و توانایی هایی که بیش از همه می خواهید در زمینه کاری خود به نمایش بگذارید، خود دیگرتان را بسازید و جهانی فراتبیعی پدید آورید. با استفاده از پرسش های زیر می توانید ویژگی های خود را بشناسید. کدام ویژگی دیگران را در زمینه کاری خودتان می پسندید؟ افراد خاص و استثنایی در زمینه های کاری شما دارای کدام ویژگی ها هستند؟ اگر در آنچه انجام می دهید کارآمد بودید، دیدگاهتان نسبت به آن کار چگونه بود؟ نسبت به مهارت‌هایتان در آن کار چطور؟ باورهایتان چه بود؟ چه رفتاری داشتید؟ حواستان باشد که نامی برای خود دیگرتان برگزینید. یک نام خوب همه قدرت‌های برتری را که می‌خواهید خود دیگرتان صاحب آن باشد در بر می‌گیرد و به آن هویت می‌بخشد. نام به یاد ماندنی به مثابه محرکی خواهد بود که هدف شما را از فعال کردن خود دیگرتان یادآوری می‌کند. کوبی برایانت، ستاره دنیای بسکتبال، نام مامبای سیاه را برای خود دیگرش در زمین بسکتبال برگزید و در مصاحبه‌ای با هفته‌نامه نیویورکر دلیل آن را چنین عنوان کرد: ایده این نام مستعار را از فیلم بیل رابو کش ساخته کوئنتین تارنتینو گرفتم. تو این فیلم نام مار مامبای سیاه که به دلیل سرعت و قدرت تهاجمش شناخته میشد به عنوان نام رمز قاتلی خطرناک استفاده میشد. برایانت میگوید: وقتی که درباره این حیوان مطالعه کردم گفتم وای معرکه است. میخوام بازی من دقیقاً همینطوری باشه. اکنون خواه آسیبی روحی و روانی از گذشته داشته باشید که مانع دستیابی شما به خواسته هایتان می شود یا قدرتی ناشناخته شما را از یادآوری اهدافتان باز می دارد، می خواهم بگویم که قهرمان درونتان مترصد شکوفایی است و خودی دیگر یا هویتی پنهان کلید فعال کردن آن است. حال باید جهتتان را در عرصه درگیری تغییر دهید و هدفتان را هم به سمت چیزی مثبت ببرید که موجب شود انگیزه تان به سمت چیزهایی برود که می‌خواهید به دست بیاورید، نه آن چیزهایی که می‌خواهید از دست بدهید یا از آن بپرهیزید. در این مرحله شما از سه پل استفاده خواهید نمود: آغاز کردن، پی گرفتن و افزودن. برای آغاز فرایند شفافسازی در مورد اهداف، خروجی ها یا نتایجتان می رویم سراغ عرصه درگیری. مایلید چه تجربه ای را آغاز کنید یا به دست آورید؟ چه تجربه ای را ادامه دهید؟ چه نتیجه ای را تکرار کنید؟ چه دستاوردی را باز هم به دست آورید؟ چه چیزی را بیشتر تجربه کنید؟ بیشتر داشته باشید؟ بیشتر به دست آورید؟ مثلا می خواهید باز هم شاهد بالا رفتن درآمدتان باشید. باز هم بازخوردهای مثبت برای کارتان دریافت کنید. مصاحبه های کاری بیشتری داشته باشید. جوایز بیشتری دریافت کنید. شغلی جدید در پیش بگیرید. به کشوری دیگر سفر کنید و فرهنگ های جدیدی را تجربه کنید. عرصه درگیری جایی است که نتایج فعالیت شما در آن دیده می شود و اگر به آن نگاهی بیاندازید بیشک متوجه نکات مثبتی خواهید شد که می توانید آنها را گسترش دهید. اکنون که وارد لایه اقدام می شوید می خواهید در مورد اقدامات، رفتارها و مهارت‌هایی بیاندیشید که خود دیگرتان به کار خواهد گرفت تا به آن نتایج برسید. بنابراین باید از خود بپرسید: می خواهید چه کار، رفتار، انتخاب، طرز فکر یا تلاشی را از این پس در پیش بگیرید؟ می خواهید چه کار، انتخاب، اندیشه، رفتار و یا تلاشی را ادامه دهید؟ یا می خواهید چه کار، انتخاب، رفتار، گفتار، اندیشه و یا تلاشی را بیشتر انجام دهید؟ لایه اقدام در برگیرنده اقدامات، واکنش‌ها، رفتارها، مهارت‌ها، دانش و توانایی‌هایی است که با خود به عرصه درگیری می‌آورید. چگونه ظاهر می‌شوید؟ چه می‌کنید؟ چه رفتاری از خود نشان می‌دهید؟ چه انتخاب‌هایی دارید؟ اگر پاسخ همه این پرسش‌ها را از روی پل‌های آغاز کردن، پی گرفتن و افزودن عبور دهید، برایتان روشن‌تر می‌شود که خود جدیدتان چگونه ظاهر خواهد شد. برای من این گونه بود که هنگام آغاز کسب و کارم می‌خواستم قاطعانه تر عمل کنم، زیرا دچار فلج تحلیلی شده بودم.
پس شاید بخواهید بیشتر نقاشی کنید، مطمئن‌تر عمل کنید، شروع کنید به آشپزی، نوشتن را آغاز کنید، گیتار نواختن را آغاز کنید، بیشتر تمرین کنید، بیشتر آب بنوشید، بیشتر ابراز علاقه کنید، با اعضای تیم ملاقات‌های بیشتری داشته باشید، به کنفرانس‌های بیشتری بروید و سرمایه بیشتری وارد کسب و کارتان کنید. این فهرست چیزهایی را به شما نشان می‌دهد که با انجام آنها در بزنگاه‌ها می‌توانید به نتایج بهتری دست یابید. پس از عبور از این لایه ممکن است بخواهید این قالب را بر روی لایه باورها و عقاید نیز اعمال کنید تا بتوانید صاحب عواطف، احساسات، کیفیت‌ها و توقعاتی باشید که به کمک آنها انجام این اقدامات برایتان آسان شود. خود دیگرتان با استفاده از این نیروها می‌تواند در نبرد با نیروهای آشکار و پنهان دشمن با اطمینان و آرامش بیشتری مبارزه کند. اکنون باید پاسخ دهید که می‌خواهید از این پس چه باورها، انتظارات، احساسات و ارزش‌هایی داشته باشید. کدام باورها، انتظارات، احساسات و ارزش‌هایی را باز هم داشته باشید؟ یا کدام باورها، انتظارات، احساسات و ارزش‌هایی را تقویت کنید؟ در اصل از خودتان می‌پرسید چه چیزهایی را باید باور کنید تا آن اقدامات برایتان آسان‌تر، لذت بخشتر و راحت‌تر باشد و برای آن که مطمئن‌تر، مصمم‌تر، آرام‌تر و خوشبینانه‌تر باشید باید چه چیزهایی را در مورد خودتان، جهان، انسان‌هایی که با آنها در ارتباطید، مهارت‌ها و دانشتان بیشتر ارج بنهید. شاید بخواهید از این پس عمل کردن را ارزشمندتر از کمالگرایی بدانید. از این پس به توانایی‌هایتان باور داشته باشید. شوق بیشتری برای پیشرفت داشته باشید. برای توانایی ایجاد تغییر خوشبینانه‌تر باشید. از دیگران انتظار داشته باشید به ایده‌های شما پاسخ مثبت بدهند. از تلاش‌هایتان رضایت بیشتری داشته باشید. خود را نیرویی پویا بدانید. حس کنید که شما نیز به اندازه دیگران اهمیت دارید. شیفته شکست و ناکامی باشید. زیرا از پیشرفت خود آگاهید و می‌دانید که کاری انجام داده اید. برخلاف باور عموم و نقل قول‌هایی که درباره افراد موفق گفته می‌شود، مورد آخری که در بالا گفته شد نکته‌ای کلیدی است. برنده‌ها برنده‌اند، زیرا بیش از دیگران طعم شکست و ناکامی را چشیدند. پس چرا با تجربه شکست رابطه درست برقرار نکنید؟ این بدان معنا نیست که شکست را به عنوان هویت بپذیرید. فقط بدان معناست که نگذارید شکست شما را تعریف کند و بدانید که با هر تلاش دانش بیشتری به دست می‌آورید. در نهایت این فرایند قصد دارد به شما کمک کند تا خود دیگری بیابید که تجلی این ویژگی‌ها باشد و آنگاه می توانید صاحب قدرت آن شده و واقعیتی تازه برای خودتان بسازید. به خود دیگرتان حیات ببخشید. بهترین راه قدرت دادن و عمق بخشیدن به خود دیگرتان خلق داستان پیدایش است. با بیان نحوه پیدایش خود دیگرتان ذهنتان را فریب می دهید تا بپذیرید که خود دیگرتان واقعی است و هرگاه به آن نیاز باشد سر و کله‌اش پیدا خواهد شد. هر قهرمانی داستانی دارد که نحوه پیدایش او و مسیر دستیابیش را به قدرت برتر شرح می دهد. همچنین نشان می دهد که چه چیزی آنها را از درون وامی دارد دشمنانشان را شکست دهند و چه مأموریتی برای شناخت جهان متعالیشان در پیش گرفتند. هرچه داستانهای ظهور قهرمانان ساده تر باشد، مؤثرتر و قدرتمندتر است. در عمل یک داستان پیدایش خوب نباید هیچ پرسشی را بی پاسخ بگذارد و باید توضیح دهد که خود دیگرتان از کجا می آید. به هر حال در این راه به داستانی پویا نیاز دارید که بگوید چرا به آن قدرت‌های برتر نیاز دارید و این قدرت‌ها با چه چیز مبارزه می‌کنند. خلق داستان پیدایشی بسیار عالی برای خود دیگرتان به معنای این است که بدانید چه چیزی آن را به پیش می‌راند. هر خود دیگری نیرویی محرک دارد که باید در درون خودتان به دنبال این محرک بگردید. به نظر شما
خود دیگرتان چه مأموریت مهمی در پیش دارد. خود دیگرتان می تواند در خدمت چیزی یا علیه چیزی یا هر دو باشد. ممکن است این مأموریت خدمت به جامعه باشد یا کمک به خانواده باشد یا حتی کمک به خودتان. پس از اینکه داستان ظهور را یافتید، راه دیگر احیای خود دیگرتان این است که بگردید به دنبال نماد یا شیئی که به فعال شدن خود دیگرتان کمک کند. این نمادها یا نشانه ها می توانند چیزی مانند روپوش آزمایشگاه، یونیفرم، عینک، تکه‌ای جواهر، یک یادگاری از اجدادتان، ابزار کار یا حتی بسته آبنبات نعنایی باشد. اگر با آن نماد ارتباط برقرار کنید، از نظر روانشناسی با خود دیگرتان رابطه برقرار کرده اید. از تعدد نمادها برای خود دیگرتان بپرهیزید. تنها یک نماد که برایتان معنای خاص داشته باشد و مستقیم به خود دیگرتان مربوط شود بس است. آن را برگزینید و به عنوان رازی برای خودتان نگاه دارید، چرا که این نماد فقط برای شما مهم است. به عنوان مثال، جونی جاک یک جفت از کفش‌های اپرا وینفری را در حراج خیریه خرید. زمانی که بر روی کتابش کار می‌کرد، هرگاه می‌خواست اعتماد به نفسش را بالا ببرد، کفش‌های اپرا را از کمدش بیرون می‌آورد و آنها را به پا می‌کرد. مثال دیگر این که مارتین لوتر کینگ اگرچه نیازی به عینک نداشت، اما عینک می‌زد زیرا فکر می‌کرد این گونه متشخص‌تر رفتار می‌کند. ممکن است برای تحریک خود دیگرتان از اشیای روی میز یا دفتر کارتان بهره بگیرید. از هر چیزی می توانید استفاده کنید. یک پزشک می تواند خود دیگرش را با پوشیدن روپوش سفید یا در دست گرفتن گوشی معاینه فعال کند. بازیکن معروف لیگ بسکتبال ممکن است با تأسی از مارتین لوتر کینگ هنگام خروج از زمین عینک غیر طبی به چشم بزند. این گونه به خود یادآوری می کند که خارج از زمین باید با ملاحظه و آرام باشد. هنگامی که تصمیم گرفتم به مراجعینم نشان دهم که چگونه خود دیگری خلق کنند، بسته های آبنبات نعنایی با خودم به محل کار می آوردم و از قبل برچسبش را می کندم و بسته را به مراجعینم می دادم و می گفتم پیش از اینکه بخواین وارد معرکه بشین، یکی از این قرص‌های کوچیکو بخورین و تصور کنین حاوی قدرت‌های برتریه که می‌خواین داشته باشین. اما همینطور یه دفعه اونا رو تو دهنتون نذارین. میخوام لحظه‌ای تأمل کنید و ببینید میخواید چه کسی وارد زمین بشه. ظرف 15 سال بیش از 30,000 از این قرص‌ها را به مراجعینم دادم تا قهرمان درونشان را فعال کنند. این قرص‌های بی‌ضرر یکی از مؤثرترین نمادهایی بودند که مراجعینم استفاده می‌کردند. معمولاً هم بازخوردشان این گونه بود که حس می‌کنم در درونم اتفاقی میفته، مثل اینکه قدرتی پنهان فعال میشه. خود دیگرتان را فعال کنید. کلارک کنت وارد کیوسک تلفن می‌شود و سوپرمن از آن خارج می‌شود. زن شگفت‌انگیز دور خودش می‌چرخد و مرد عنکبوتی ماسکش را به صورتش می‌زند. شما نیز به همین شکل به رویدادها یا مراسم فعالسازی نیاز دارید که نشان دهد زمان رها کردن خود معمولی و استفاده از خود دیگرتان فرا رسیده است. آسان‌ترین راه برای فعالسازی خود دیگرتان این است که باور کنید خود دیگرتان در درون آن نماد یا نشان زندگی می‌کند. درست پس از بلعیدن قرص مخصوص یا به محض اینکه حلقه را در دست می کنید یا در لحظه گذاشتن سنگ یا ساعت جیبی در جیب یا عبور دسته های عینک از شقیقه تان، خود دیگرتان فعال می شود. انگار کلیدی را فشار می دهید که هویت پنهانتان را آشکار می کند. در سال 1940 در حالی که جهان به سمت دومین جنگ جهانی کشیده می شد، وینستون چرچیل در شرف پذیرش نخست وزیری بریتانیا بود. درست از همان زمان کودکیم در مزرعه خانوادگیمان در کانادا شیفته او بودم. دهه‌های متمادی درباره رهبری او در زمانه‌ای پر مخاطره، داستان‌ها و افسانه‌های زیادی وجود داشت. به یاد می‌آورم که در زندگی نامه‌ای خواندم که او چگونه از کلاه‌هایش استفاده می‌کرد تا شخصیتی متفاوت را در خود پدید آورد.
هنگامی که تلگرافی را دریافت نمود که خبر نخست وزیریش را به او میداد، سراسر وجودش را نگرانی عمیقی فرا گرفت که نکند نتواند کشور را در این دوران سخت رهبری کند. با این حال زمانی که آماده سفر به لندن و ملاقات با پادشاه برای پذیرش سمتش میشد، در برابر دیواری که کلاهایش را بر روی آن قرار داده بود ایستاد و گفت: امروز باید کدوم خود دیگرم باشم. اگر ورزشکارید، فعالسازی خود دیگرتان میتواند به شکل ضربه زدن با حوله به صورتتان پس از نرمش باشد یا با عینک زدن خودتان را باهوشتر نشان دهید. گاهی نیز می توانید با باز کردن نرم افزار پاورپوینت پیش از ارائه‌ای مهم خود دیگرتان را فعال کنید. بنابراین فعالسازی با هر چیزی می تواند صورت گیرد. از تخیلتان استفاده کنید تا چیزی بیابید که صرفاً برای شما بسیار بامعنا باشد. با فعال کردن خود دیگرتان در واقع مرزی را مشخص می کنید و می گویید آن بیرون هر اتفاقی هم بیفتد شما می توانید بهترین عملکرد ممکن را داشته باشید. بدین منظور باید اهریمن درونتان را دور نگاه دارید. کنترل افکار منفیتان را در اختیار بگیرید و به خودتان بگویید حالا دیگر خود دیگرم زمام امور را در دست دارد. خودتان باید کنار بایستید و آنچه را در سرتان می‌گذرد کنترل کنید. موضعی قاطع داشته باشید و اگر اهریمن درونتان پرسید فکر می‌کنی کی هستی؟ می‌توانید بگویید خوب گوش کن، من همون آدمیم که این 20 سال گذشته هر روز رأس ساعت 4:30 از خواب بیدار شده تا بره باشگاه. سخت کار کردم و حالا برای انجام هر کاری آماده‌ام. از سر رام کنار برو، تماشا کن تا ببینی. بیانیه‌ای برای خودتان دست و پا کنید. پیش بروید و این بیانیه را به همه اعلام کنید. جالبترین افراد در تاریخ کسانی بودند که هدفی بزرگ و به یاد ماندنی داشتند. این ذهنیت را در پیش گیرید که خود دیگر شما نیز دقیقاً به دنبال همین است. با اطمینان، سرسختی و تعهد به پیش روید. مسلماً ناکامی و شکست‌های زیادی بر سر راه موفقیت خواهید داشت، اما دست از تلاش نکشید. خود دیگرتان را به کار گیرید تا مطمئن شوید عمل کردی بی‌نقص داشته اید. اگر موفق شوید برای خودتان متحدان یا همراهانی نیز بیابید که مشکلاتتان را درک کنند و در مواردی نیز شما را راهنمایی کنند که چه بهتر. چنین ذهنیتی در پیش گیرید. 1. مشکلاتتان را بپذیرید. حرفه‌ای‌ها با آغوش باز به استقبال مشکلات می‌روند، زیرا می‌دانند که مشکلات آنها را توانمندتر می‌کند و مهارت‌هایشان قوی‌تر می‌شود. 2. منعطف و سازگار بمانید. برای همه چیز آماده‌ام. با این شعار پذیرای فرصت‌های جدید باشید. 3. پذیرای تخیل و خلاقیتتان باشید. من نیروی خلاق طبیعتم. با خوشحالی از تخیلتان استفاده کنید و به چشم بیایید. این توانایی در صورتی به وجود می آید که خود دیگرتان از نیروهای برترش استفاده کند. پس از آن لذت ببرید. 4. شاد و سرزنده باشید. من عاشق بازیم. هرچه شادتر و سرزنده تر باشید، نتایج بهتری خواهید گرفت. 5. کنجکاو باشید. نمیدانم چه خواهد شد. زندگی و کارتان را به چشم آزمایشی ببینید که شما در صف اول به نظاره آن نشسته اید. 6. مطمئن باشید که می توانید بازی را عوض کنید. باور دارم که می تونم تغییر کنم. ایمان داشته باشید که می توانید عادات تازه‌ای در خود به وجود آورید و نتایجی بسیار بزرگتر و بهتر از قبل کسب کنید. ذهنیتی رشد محور داشته باشید که باور داشته باشد اگر با خود دیگرتان پا به معرکه بگذارید، نتایجی بس بزرگ خواهید گرفت. درک این نکته ضروری است که ما در خود نیرویی داریم برای تحقق خلاقیت و این خلاقیت در مورد شما ممکن است هر چیزی باشد. ممکن است از خود پرسیده باشید چگونه به آنچه هستید بدل شده اید، یا به خودتان گفته باشید من اینطوریم. حالا دیگر مأموریتتان شروع می شود. قهرمان با عبور از دنیای معمولی
وارد حیطه شگفتی‌های فراتبیعی می‌شود. با نیروهایی حیرت انگیز روبرو می‌گردد و نصرتی سرنوشت ساز کسب می‌کند. قهرمان در حالی از این ماجراجویی رمزآلود باز می‌گردد که اکنون دیگر صاحب قدرتی است که می‌تواند موهبت‌هایی به دیگر انسان‌ها ببخشد. حواستان باشد که داشتن خود دیگر به معنای آن نیست که آنقدر تظاهر کنید تا در نهایت شبیه چیزی شوید. شما کارتان این نیست که صرفاً تظاهر کنید شبیه انسانی دیگرید، بلکه خود دیگر درست آن است که برای عمل کردن بهتر از گذشته به شما انگیزه بدهد و نتایجی بهتر را نصیب شما کند. خود دیگر پویا عملکردتان را در بزنگاه‌ها دگرگون می کند. تخیل شما قادر است هم دنیایی متعالی بسازد و هم دنیایی عادی. پیش از این نیز چنین کرده اید. این امر بیانگر آن است که شیطنت و بازیگوشی پس از 8 سالگی متوقف نمی شود، بلکه تنها راهی است برای اینکه راحت‌تر با زندگی کنار بیایید. ختم کلام: اگر آرزویی دارید به قبیله خوش آمدید، اما اگر از افرادی هستید که می‌خواهید محدودیت‌ها را بهانه کنید، انتظار بکشید تا همه چیز رو به راه شود یا دلتان را به آرزوهای دیگران خوش کنید. پس این کتاب به کار شما نمی آید.